سپاه اینا کم کم شکل گرفتن. ارتش که اول انقلاب در حقیقت از بین رفت و دوباره سازمان داده شد، خود سپاه بعداً شکل گرفت، بسیج بعداً شکل گرفت. اون چیزی که باعث مقاومت ما در این 8 سال جنگ شد که ما 1 سانتیمتر از خاک کشور خودمون رو تسلیم دشمن نکردیم، یقینا به دلیل اسلحه‌های زیاد ما نبود. دشمن ما اسلحه بیشتری داشت و بیشتر هم کمک می‌شد بهش و تمام خدمات ابزاری دنیا در اختیارش بود، ولی کشور ما، ملت ما تونست مقاومت کنه، از جمله این قشر کارگرا، به اصطلاح معلمان. این به دلیل دلگرمی مردم نسبت به آتیه نظام بود و اعتقادی که داشتن به این مسئله. ولی وقتی که این اعتماد خدشه‌دار بشه، وقتی بحث فسادی بشه پیگیری نشه، وقتی بحث این فساد کشیده بشه حتی در مجلس نام آورده بشه، باز ببینیم که خبری نیست که به صورت ناگهانی این خبرها فروکش میکنه و همچنین از اینجا اونجا این مسائل شایع میشه. طبیعیه است که ما این دلگرمی رو، این باور رو به نظام از دست بدیم. من خدمت شما عزیزان، شما کارگران و شما معلمان میخوام عرض بکنم که مسائل شما مسائل همه ملت ماست. اینجوری نیست که مسائل شما یه مسائل جدا باشه. شما اگه مشکلاتی در زمینه تشکیل تشکل‌های مستقل صنفی دارید، بر حرکتی که می‌کنید با محدودیت‌های شدید روبرو میشین، با دستگیری‌ها روبرو میشین. شما که در زمینه کارگری مشکل دارید، شما که در زمینه معلمی در رابطه با فعالیت‌های صنفیتون با این مشکلات روبرو هستین و سر کلاس‌ها، سر مدارس، سر دانشگاه با خوف و رجا میرین که آیا میتونین حرف حق رو بزنید، در مقابل دانشجویان، در مقابل دانش آموزان از حق دفاع بکنید و با سینه برآمده و سری افراشته از حق دفاع بکنید، از سفیدی سفید و سیاهی سیاه شهادت بدید و کوتاه نیایید. وقتی در این زمین دچار تزلزل میشید، وقتی در این زمین احساس خوف میکنید، طبیعی است که این مسئله ملی است، مسئله مربوط به کارگران نیست، مسئله معلمان نیست، بلکه مسئله همه ماست. و من به ملت عزیزمون میخوام عرض بکنم که مسائل معلمان، مسائل کارگران، مسائل همه ما هاست. جنبش سبز راهی که در این زمینه نشون میده بر این اساسه، میگه که مسائل ما در گرو یک بسته ای از فعالیت هاست، یک بسته ای از کاراست که مشکلات ما حل بشه. اینجوری نیست که به طور موضعی ما مسائل ما حل بکنیم با وعده و وعید، یه موقع با اقتصاد صدقه، یه موقعی با نمیدونم کمی بالا پایین آوردن حقوق، یه موقعی وقتی که موقع انتخابات میشه یه فعالیتی بکنیم، یا شرایط پیش میاد بازم به یه وعده‌های جدیدی بدیم و از این شاخ به اون شاخ بپریم. اینا مسائل نه معلمان این بار حل میکنه، نه مسائل کارگرای ما حل میکنه، نه مسائل کارفرماهای ما رو حل میکنه، نه مسائل کارآفرینان ما رو حل میکنه، نه هیچ کدوم اینا رو مسائلش حل نمیکنه. بنده اعتقاد دارم ما در تعامل با مردم، بنده این برداشت رو میکنم که راهی جز برگشت به قانون اساسی، اون هم برگشتی که برای تحقق بدون تنازل این قانون اساسی فعالیت بکنیم، راهی جلوی ما نیست. این کم هزینه ترین راه هست، راهی است که ما در اون میتونیم مشکلات خودمون رو در سطح ملی حل کنیم، مشکلات بازارهای مسلمانی خودمون رو حل بکنیم که اینقدر از اجناس بیگانه، بنجل بیگانه پر نشه. میتونیم از صنعت ملی خودمون دفاع بکنیم برای اینکه در مقابل هجوم سرمایه‌ها و به اصطلاح بازارهای خارجی مدفون نشه و ظرفیت‌های کارش پایین نیاد. ما میتونیم از منافع کارگران دفاع بکنیم که هر روز از کار بیکار نشن و روز به روز حقوقای معوقه روی هم انباشته نشه. ما با برگشت به این قانون اساسی اصلی با فساد میتونیم مقابله بکنیم و با احیای حقوق اساسی مردم ما میتونیم مشکلات حل بکنیم. بله، بدون انتخابات آزاد غیرگزینشی رقابتی و بدون آزادی مطبوعات، بدون آزادی زندانی‌ها، بدون آزادی تشکل‌هایی که از منافع صنفی دفاع بکنن و همچنین از منافع ملی، ما جلوی رویمون چیزی راه دیگه‌ای واقعا وجود نداره. اینها یه راه‌هایی است که متعلق به همه هست و رفتن به این سمت، رفتن به سمت قانون اساسی هم به نفع کارگرا هست، به نفع معلمان هست، به نفع همه ملت ما هست، به نفع دانشگاهیان هست، به نفع روحانیت هست، به نفع بازاریا هست، به نفع همه کسانی است که
دل در گرو ملت خودشون دارن، محبت ملت خودشون رو در دل دارن و عظمت ملت خودشون رو میخوان و این چیزیست که کسی نمیتونه از اون برگشت بکنه و میثاق ملی ماست و عهدی است که حکومت و ملت با همدیگه بستن و هر نوع برگشت از این میثاق هم منافع ملی ما رو تحت تاثیر قرار میده، یقینا اونها رو از بین میبره و همین که از نظر اعتقادی ما کاری است که یک نوع خیانت در اعتماد مردم محسوب میشه. ما از مردم امضا گرفتیم و امضا دادیم که این قانون رو بدون اینکه اجتهادی در مقابل نص داشته باشیم اجرا بکنیم. اگر با بخشی از این قانون اساسی مخالفیم، قسمت‌های رو ناکارآمد می‌دونیم، اون رو باید عوض بکنیم. قانون اساسی که به اصطلاح وحی منزل نیست، ولی بازم از راه هم قانون اساسی باید شروع کنیم، همه باید برگردیم و مخصوصا در رابطه با این مسائل اساسی و حقوق اساسی مردم که فراموش شده ترین قسمت قانون اساسی است، ما باید رعایت بکنیم و اون موقع خواهیم دید که مشکلات یکی به یکی در کشور حل میشه و در اون موقعیت یقینا موقعیت و منزلت معلمان و کارگران آنچنان که شایسته اونها هست در جامعه ما و در نظام حکومتی ما انشاءالله احیا خواهد شد. انشاءالله موفق باشید و این 2 روز بر هم شما و هم همه ملت ما مبارک باشه.